هم خود صدام حسین به حسب حکم شرعی کافر است و هم این طرفدار کفار است. باید ملت عراق بداند که این آدم خطرناکی است برای ملت عراق و خطرش بر ملت عراق زیاد است و الا به ملت ما که اون نمیتوند صدمه بزنه. او به ملت عراق خطرناک است و ملت عراق باید با تمام قوا کوشش کنند که این شخص فاسد را از بین ببرند و این جمعیتی که برخلاف اسلام و برخلاف مصالح اسلام و قرآن دارن عمل میکنند اونها را از بین ببرند. شما هم همین کار را بکنید که ارتش ایران نسبت به شاه سابق کردند، همینطوری که اونها رها کردن او را و متصل شدن به ملت و سربازها فرار کردن از پادگان ها و متصل شدن به ملت. شما هم